محل خرید و فروش مواشی که موسوم به گنج است برای دسترسی قصابان به حیوانات و ارزانتر شدن قیمت گوشت در بازار به مجاورت کشتارگاه معیاری ولایت هرات انتقال یافت. مسئولان این کشتارگاه میگویند گنج جدید تمام سهولت‌های لازم برای نگهداری و فروش حیوانات را دارد. از سوی هم انتقال گنج با واکنش‌های متفاوت مالداران روبرو شده است. برخی از آنان میگویند توان حمل و نقل حیواناتشان برای فروش به گنج جدید را ندارند. پس از یک سال جنجال بر سر انتقال گنج مواشی از منطقه روبات بلوک به کشتارگاه معیاری هرات، این گنج رسما به جوار مسلخ جدید هرات انتقال یافت. اما انتقال گنج قدیمی به این محل با واکنش برخی از مالداران روبرو شده است. میگویند این محل علاوه بر اینکه در منطقه مملو از حوادث ترافیکی است، از امکانات چون علوفه و مکان درست برای نگهداری حیوانات برخوردار نیست. از داره همین مردمی که خوار و غریب است اونا گوسپند از رسیدگی به این گنج کرده نمیتونه. همون مردم به واسطه از امیقی قداغ داره. همون کسی که وسایل داره موتر داره او رسیدگی کرده میتونه. مردم به خوار و غریب کرده نمیتونه. او بعضم همین مردم سر که همین صدای از هیچ کس پرسیده نمیشه. همین مردم رضایت داره نداره. باره رو رو پر ودانی را وڑی دی ودانی دیر لسو می تاوان ور کړی دی پرم بیا زتر دغه تر ترلی لانی سو یم چې څه چرخه دا کړم چې بیا اړول یم. نو د یو څه د یو دغه په پاره بری راځو دا ته نن خورا غلند پور دا د پاره غلند بالا نه راځم ورو بیا زار انت دا گنج خوزه تیر کرا خپل په کور کې نه ما 15 سنه کولې مجبور یم چې امریکا پایز بالا دا د دې کار لاس واخ. شمار دیگر از مالداران از مکان جدید برای خرید و فروششان اما خوشحالند. میگویند نزدیک بودن گنج مواشی در کنار کشتارگاه سهولت به بار می آورد. ما به یه خوشحال هستم که اینجا گنج آمده. به خاطر ما نمیگیم پو گنج ما چیزی نمیدیم چیز نمیدیم. ما خاطر ما این که اینجا به خاطر یک مسلمان بلغه ما اینون خود اینجا بر خود خود فایده کنه. به خاطر ما اینجا کامات هم بشر جور میشه، بر بنده هم جور میشه، انشالله اما کار جور میشه به زور خدا. 100% خوبه برای ازی که همین منطقه دولتیه. همین بیا از قصوال ما که مالدار ما قصاب نی باید ما به زینان فکر کنه. اینا برم از اونجا سکر رو بدم مال بخرم بیارم. به خاطر از اینکه 4 تا باربند به تازو گنج اونجا تیار شده و خراب بشه، همال باربندا ولی ناکار شده ای کار میشه. همو گنج دوی خان گنج قدیمی که همین ماما مستفید یاد کردم کلا نو تخلیه بالای 100 تا او باربند داره. با این حال مسئولان کشتارگاه دولتی هرات انتقال گنج مواشی در کنار مسلخ را برای دسترسی آسان قصابان به دامها مهم دانسته و میگویند این امر بر پایین رفتن قیمت گوشت در بازار تاثیر میگذارد. آنان میافزایند در این گنج تمام صورتهای لازم برای نگهداری حیوانات مهیا بوده و از کشتار خودسر حیوانات نیز جلوگیری میگردد. قسمی که همه دوستان مطلع هستند و خبر دارند، این خواست همه همشهریان عزیز شهر هرات بود که باید از منطقه و محیط امی آلودگی ها مرض و کثافات مواشی جمع شوه و قسمی که شما میفهمین هر جایی که کشتارگاه باشه باید همجوارش گنج باشه. دکتر صاحبان معذبی که در کشتارگاه هستم و ما به نمایندگی از اتحادیه قصابان ولایت هرات ای وعده و اطمینان به تمام همشهریان عزیز خوب میدم. گوشتی که از طریق کشتارگاه به دسترس مردم قرار میگیره، یعنی همه گوشتی که لیبل کشتارگاه یا تاپه ساعت داشته باشه، مردم میتونم از این گوشت ها استفاده کنم که هیچ نوع امراضی نداره. کشتارگاهی که ساخته شده در ولایت ایران تمام استانداردهای جهانی و معیارهای جهانی به زی رعایت میشه. انشاءالله اتحادیه قصاب از استفاده میکنه. در حال محل نگهداری مواشی و یا گنج به کنار کشتارگاه معیاری هرات انتقال می‌یابد که هم اکنون حدود 800 رزدان به صورت عموم همه روزه ذبح می‌شود و از ذبح هر حیوان کوچک چون گوسفند 220 افغانی و از دام‌های بزرگ چون گاو 1100 افغانی مالیات اخذ می‌گردد.